دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلینگ خوش اومدید. باز هم خاطرات محمدرضا شجریان، خسرو آواز ایران. این بار روابط و خاطراتشون با استاد دوامی که تأثیری موندگار بر موسیقی اصیل ایران داشتند. اسم این ویدیو خاطرات شجریان و استاد دوامی. خاطرات استاد شجریان و استاد عبدالله دوامی، موسیقیدان و ردیفشناس برجسته ایرانی. پاییز سال 1351 بود که یه روز به همراه استاد فرامرز پایور برای اولین بار به منزل استاد دوامی تو جماران رفتیم. خونه 2 اتاقه کوچیک، بسیار محقر اما تمیز. عبدالله خان که تو اون موقع 81 ساله بود، جثه نحیف و کوچیکی داشت و ما رو به گرمی پذیرفت. پایور هفته‌ای 2-3 روز به استاد دوامی که تنها زندگی میکرد سر میزد و معلوم بود که رابطه این دو موسیقیدان بزرگ خیلی صمیمی و تنگاتنگه. پایور منو به استاد معرفی کرد. عبدالله خان با لبخندی خیلی متین زیر لب تعارفی کرد و گفت خوش آمدید. پایور بعد از معرفی من اضافه کرد که شجریان میخواد بیاد و پیش شما ردیفا رو کار کنه استاد. استاد جواب داد خیلی خوب، بیاد. یه دفترم بیاره و شعرها رو بنویسه، ولی ضبط صوت نیاره. بعد از اون پایور نگاهی به من کرد و آروم گفت عبدالله خان از ضبط صوت خوشش نمیاد. نکنه ضبط صوت بیاری که دیگه به منزلش رات نمیده. بعد از پذیرایی مختصری که استاد با چایی از ما کرد و مقداری از این در و از اون در صحبت کردیم، سفارشایی برای کارهای خودش به پایور داد که معلوم میکرد به همه امور منزل و کارهای اداری و شخصی استاد رسیدگی میکنه. بعد بلند شدیم و خداحافظی کردیم و عبدالله خان ما رو با گرمی تا دم در همراهی کرد. زمزمه های استاد. از فردای اون روز طبق قرار به منزل استاد دوامی رفتم و همون شد که تا آخرین روزای زندگیش اغلب اوقات هفته رو با ایشون بودم و یه روز در میون واسه خرید یا گردش به خیابونای شمرو میبردم. میتونم بگم که توی این مدت به شکلی یه نیمه خونه شاگرد در خدمت عبدالله خان دوامی بودم. ایشون هم لطفی پدرانه و عمیق به من پیدا کرده بود. همه اسرارشو به من میگفت و هر وقتم کار فوق‌العاده‌ای پیش میومد تلفن میزد و احضارم میکرد. وقتی تلفن میکرد و گوشی رو برمی‌داشتم و سلام میدادم، به جای جواب سلام میگفت بلند شو بیا کارت دارم، یا مثلا وقتی عصر میای فلان چیزو بگیر و بیار. در تمام مدتی که کنارش بودم از استاد در مورد موسیقی سوال میکردم و جواب میداد و گاهی خاطراتشو برام بازگو میکرد. در خونه که بودیم دفتری داشتم که آموخته‌هامو تو مینوشتم. اما وقتی که تو اتومبیل بودیم و من رانندگی میکردم این امکان وجود نداشت و استادم در اتومبیل عادت داشت که تصنیفی رو زمزمه کنه یا گوشه‌ای از ردیف رو برام بخونه. برای اینکه جواب سوالایی که تو اتومبیل میپرسیدم فراموش نکنم و یا تصنیف‌ها و گوشه‌ها رو از دست ندم، مجبور شدم یه ضبط صوت مخفی تو اتومبیل کار بگذارم. ضبط صوت با یک کلید شروع به ضبط میکرد. استاد از این کار اطلاعی نداشت و من خیلی شرمنده بودم که چرا باید به اجبار دست به کاری بزنم که دوستم و استادم نمیخوان. ولی نگرانی عمیقی داشتم که دیگه این موقعیت‌ها پیش نمیاد و پاسخ سوالام از بین میره. این نگرانی موجب شده بود که دست به این کار بزنم و هر وقت به اون فکر میکنم اگه چه سالهاست از اون روزها میگذره احساس شرمندگی میکنم. به هر حال این کار رو مدام انجام میدادم و یه بارم نگذاشتم عبدالله خان بفهمه حرفا و زمزمه هاشو ضبط میکنم، چرا که فهمیدن همون و سلب شدن اعتمادش از من همون. شاید خطای اون روز من و گنجینه‌ای مختصری که از این راه واسه آیندگان و پژوهندگان ثبت شده جبران کنه و روح استاد شاد بشه. آموزش ردیف‌های آوازی رو از دستگاه ماهور شروع کردیم و کار رو روی تمام گوشه‌ها ادامه دادیم. بعضی وقتا تصنیفی رو که از ایشون یاد می‌گرفتم تو رادیو اجرا می‌کردم تا اینکه روزی رسید که روانشاد استاد نورعلی خان برومند در سال 55 تو سن 70 سالگی از دنیا رفت و تأثیری عمیق واسه همه دوستان و شاگرداش باقی گذاشت. شب قبل از درگذشت نورعلی خان من و اون به کاخ گلستان دعوت شده بودیم تا برنامه‌ای از ارکستر سمفونی تهران رو ببینیم. در اون غزلی از حافظ به شیوه خوانندگی اپرا ارائه میشد و از استاد برومند خواسته بودن در مورد اون نظر بده. اون شب وقتی دست من زیر بغل نورعلی خان بود و از پله‌های کاخ گلستان بالا میرفتیم تا به محل برنامه برسیم، تو پاگرد پله‌ها لحظه‌ای واسطاد، نفسی چاق کرد و گفت پیری رسید و نوبت طبع جوان گذشت. ولی بلافاصله ادامه داد نه، من حالم خوبه. و واقعا هم که حالش خیلی خوب و سرحال و سردماغ بود. اما بعد از مشاهده برنامه سخت آشفته شده بود و میگفت کار رو به جایی رسوندن که با شعر حافظم شوخی میکنن. یه شب بعد از اون برنامه بود که استاد برومند تو خونش سکته کرد و درگذشت. نگرانی ها و تردیدهای استاد دوامی. یک هفته بعد از درگذشت نورعلی خان بود که استاد دوامی به من تلفن زد و گفت آقا بیا اینجا کارت دارم. عصر طبق معمول به حضور استاد رسیدم. تأثیری عمیق داشت و با چشمانی مات و مبهوت از پنجره اتاقش بیرون نگاه میکرد. تو همون حال خطاب به من گفت نورعلی خان جوون بود آقا، خیلی حیف شد رفت.
و بعد از یه دقیقه سکوت که انگشت سبابه دست راست رو به عادت همیشه روی دندونای جلو گذاشته بود ادامه داد: ولی من سلامتم آقا. از این حرف استاد با اینکه متأثر بودم خندم گرفت که عبدالله خان از مرگ نورعلی خان برومند احساس نگرانی میکنه، چون 15 سال از او بزرگتر بود و از طرف دیگه خودشو دلداری میداد که کاملا سلامته. عبدالله خان پس از این حرف ادامه داد: آقا از من خواستن که من تصانیف قدیمی رو برای فرهنگ و هنر بخونم، اونا رو ضبط کنند. قرارداد بستن که مبلغی بعد از کار به من بدن. پایور هم اومده و تصنیفای دستگاه شور رو همراش خوندم و ضبط کردن. ولی بیش از 1 ساله که دیگه برای این موضوع پیش من نیومدن و دیگه حرفی از این مسئله نیست. تو برو بگو آقا منم فردا میرم و این تصنیفا از دست میره. بیان و دم و دستگاهشونو بیارن تا یادم نرفته بخونم. بعد گفت: به گمانم آقا پایور برای این کارش اضافه حقوق میخواسته، ولی چون موافقت نکردن این کار معطل مونده. گم شده استاد. اینجا باید اضافه کنم که به طور کلی عبدالله خان آدمی بسیار شکاک و مخصوصا در مورد نوازندگان نظر خوبی نداشت. حالا علتش چی بود من نمیدونم. حتی به پایورم که این همه به استاد علاقه داشت و همه کاراشو با دل و جون انجام میداد شک داشت که تصوری کاملا نابجا بود. مثلا یادم میاد راجب ستاری که داشت و صفحه اون از پوست بود و به دیوار اتاقش آویزون بود. یه بار گفت: این ستار ساز خوبی است آقا. لطفی چشمش دنبال این سازه. گفت پوستش خرابه، ببرم درست کنم. ترسیدم بدم ببره و دیگه نیاره. در حالی که من به خوبی میدونستم که محمد رضا خان لطفی حاضر جونشو برای استاد هم بده. اون روزم که صحبت میکردیم چون این شکی تو وجود استاد دوامی ریشه گرفته بود. رو کرد به من و گفت: راستی آقا برو پیش محمود علی خان برادر نورعلی خان برومند، اون کتابچه تصنیف منو که گم شده بگیر و بیار. اون کتابچه یه شب تو مهمونی گم شد. اون شب خیلی اونجا بودن و چشمشون دنبال اون کتابچه بود، چون من همه تصنیفایی رو که بلد بودم تو اون کتابچه نوشته بودم و هر وقت یادم میرفت به اون نگاه میکردم. بعد فهمیدم این کتابچه پیش حاج آقا محمده. بعد دوباره انگشت سبابش رو روی دندوناش گذاشت و پس از چند ثانیه فکر کردن گفت: البته حاج آقا عبدالله این کاره نبود، ولی خب به کتابچه من نظر داشت. من گاهی هم به خونه او میرفتم، یعنی همه خواننده‌ها و نوازنده‌ها به خونش میرفتن. یه بارم پرسیدم که میگن کتابچه من پیش شماست، ولی حاج آقا محمد اظهار بی‌اطلاعی میکرد. بگم اونم دروغ میگفت آقا و این چیزا رو خیلی دوست داشت. هر چه ساز خوب و قدیمی هم که بود تو خونش جمع کرده بود. البته آدم بدی نبود. فکر میکنم خیلی تصنیف قدیمی و مخصوصا تصنیف‌های شیدا رو از اون دفترچه یاد گرفته بود. میگم وقتی حاج آقا محمد فوت شد، سازای قدیمی اون کتابچه رو نورعلی خان برومند گرفته و نگهداری میکنه. حالا تو برو از برادر برومند اونو بگیر و بیار، چون بعضی از اونا رو یادم رفته. حیفه. اگه دوباره مراجعه کنم یادم میاد. البته بیشترش یادم هست، فقط چند تایی ممکنه یادم رفته باشه. ریشه های بدگمانی. این حرفا رو که از استاد دوامی میشنیدم میدونستم که واقعیت نداره. البته ایشون هم گناهی نداشت. همیشه در اطراف هنرمندان اشخاصی پیدا میشن که تو لباس دوستی و خیرخواهی یا خودشیرینی و هر هدف دیگه‌ای حرفا و شایعاتی که دهن به دهن شنیده میشه رو نقل میکنن و روابط بین این عزیزا رو به هم میزنن و ذهن اونها رو نسبت به هم مکدر میکنن. امروز روز که بدترم شده و بدگویی از هنرمندی پیش هنرمند دیگه مثل سرطانی به جامعه هنری ما افتاده و نمیگذاره که در کنار هم سرود زندگی بیافرینیم. حرفای اون روز استاد دوامی هم در مورد برومند و حاج آقا محمد مجرد ایرانی زایده همین بدگویی‌ها و خودشیرینی‌ها بود و من میبایست این تصور نابجا رو از ذهن استاد بیرون میآوردم. گفتم والا آقا چنین چیزی نیست. کسایی که چنین حرفی به شما زدن قصد خوبی نداشتن. حاج آقا محمد که همیشه به نیکی از اون یاد میکنید، چطور میتونه دفتر شما پیشش باشه و پنهون کنه و به شما نده؟ خونه اون محفل انس همه هنرمندا بود. هر کس به خونش میرفت. حاج آقا دوست داشت همه جور دستاوردی واسه مهموناش داشته باشه. شما رو هم که میدونم خیلی دوست داشت و احترام زیادی براتون قائل بود. در ثانی مرحوم برومندم که احتیاجی به اون کتابچه نداشت، چون تصنیف خوان نبود اصلا. و هر اونچه از ردیف میرزا و پیش درآمدها و رنگ‌ها میدونست مربوط به این کتابچه نیست. تصنیف‌هایم که بلد بود و از جای دیگه جمع کرده بود. بالاخره استاد ارزنده‌ای چون برومند نمیتونست در طول عمرش که بیشترش در حضور اساتید سپری شده چند تصنیف یاد بگیره. به یقین کتابچه شما پیش اون نبوده، چون اگه بود لابد ما هم خبردار میشدیم. شما این مسئله رو از ذهنتون بیرون بیارید و فکرتون رو خراب نکنید. والا چنین چیزی نیست. بی خودی این شک رو در شما ایجاد کردن. پیشنهاد ضبط تصنیف‌ها. بعد از این حرفا گویی آبی بر آتش شک و تردید استاد دوامی ریخته باشم، فکری کرد و گفت: راست میگی آقا، فکر میکنم توی جوبا آب افتاده باشه. چون اون شب مهمونی تو باغ بزرگی بود و روی تختگاهی که نشسته بودم از زیر تخت جوی آبی رد میشد که آدم رو با خودش میبرد. لابد همونطور که کنار من بوده وقتی اومدم بلند شم تو آب افتاده. ولی آخه چطور میشه به آب بیفته و من نفهمم؟
من اون کتابچه رو از خودم دور نمی‌کردم و هواشو داشتم. حتما از من بلند کردن، چون خیلی‌ها دور بر من بودن. این تردید و گمان همیشه استاد رو رنج میداد، چون گم کرده ای داشت که واسه گرد آوردنش بسیار زحمت کشیده بود و شدیداً به اون دلبستگی داشت. بدگویای اطرافیانم گمان بد رو تو ذهن اون تقویت کرده بود. بگذریم. بعد از این حرفا فکری به نظرم رسید و گفتم استاد، پیشنهادی دارم. گفت دیگه به من نگی استاد. استاد چیه؟ به اوستای حمومی میگن استاد. گفتم چشم آقا. شما حاضرید قراردادی که با فرهنگ و هنر بستید و به اون عمل نکردند و این قراردادو با من ببندید. یه دستگاه ضبط و صوت خوبم میارم برای من بخونید ضبط کنم. مبلغ قراردادم هر چی هست با دل و جون تهیه کرد و پرداخت میکنم. شما که بابت قرارداد از فرهنگ و هنر پولی نگرفتید. گفت نه آقا. گفتم پس با همون شرایط به من واگذار کنید. جواب داد خیلی خوب. بله آقا. چه بهتر که تو این کارو بکنی. چون اگه اونا علاقه داشتن می اومدن. تو هم علاقه‌مندی و هم موقع ضبط بهتر میتونی به من کمک کنی که تصنیف رو دوبار نخونم. بله آقا. فکر خوبیه. آدم چه میدونه چند روز از عمرش باقی مونده. شب میخوابه و صبح بلند نمیشه. منتها باید از اونها درست استفاده کنی. درست یاد بگیری و درست بخونی. خالقی و صبا میومدن اینا رو از من یاد میگرفتن میبردن رادیو. نمیدونم چرا اینقدر گشاد اجرا میکردن. این آهنگا رو که نباید اینجوری بخونن. اینا هر کدوم یه وزنی داره که باید مراعات بشه. در ضمن این آهنگا اگه دست خیلی از این نوازنده ها برسه، هر تکهشو غلط غلوط به نام خودشون اجرا میکنن و میگن این آهنگو ما ساختیم. این آهنگا رو باید درست نگهداری و درست هم اجرا بشه. 140 تصنیف. به استاد دوامی اطمینان دادم که مثل مردمک چشمم از آهنگا و تصنیفا نگهداری میکنم و تا درست یاد نگیرم اونها رو اجرا و ضبط نمیکنم. روز بعد که ضبط و صوت آوردم، ایشون دست خطی که به شکل قرارداد نوشته شده بود به من داد. توصیه‌های لازم و تو اونجا یادآور شده بود و مبلغ قرارداد هم ذکر شده بود. همون روز پاداشی رو که به خاطر اجرای راست پنجگاه در جشن هنر شیراز از اداره رادیو گرفته بودم، به عنوان پیش پرداخت حضور استاد تقدیم کردم و مدت 1.5 سال طول کشید که تصنیف‌ها ضبط شد. هفته 2 روز بعد از ظهرها به این کار اختصاص داده بودیم. ایشون میخوند و من ضبط و یادداشت میکردم. در مرحله اول طبق یادداشتایی که آقای دوامی داشت، حدود 250 تصنیف قدیمی ذکر شده بود که تو عمل به 140 تصنیف تقلیل پیدا کرد، چون خیلی از این آهنگا با شعرهای گوناگون اجرا میشد. آقای دوامی فراز شعرها رو در دفترچه یادداشت کرده بود و به هنگام اجرا یادآور میشدم که این آهنگو با شعر دیگه‌ای دیروز خوندن و ایشون هم میپذیرفت. بالاخره حدود 140 تصنیف رو به این ترتیب ضبط کردم. ولی بعدم متوجه شدم که چند آهنگ به علت فاصله روزهای ضبط از دستم در رفت و ایشون با 2 شعر خوندن و 2 آهنگ به حساب اومده. خوشحالم از این که تونستم این گنجینه گرانبها رو واسه بایگانی موسیقی ایران ثبت و حفظ کنم. یکی از کارهایی که در نظر دارم تو کارنامه هنریم عرضه کنم، خوندن این مجموعه تصنیف‌ها همراه ارکستر سازهای ایرانیه. البته اغلب اونها توسط خودم یا خواننده‌های دیگه اجرا شدن، ولی همونطور که آقای دوامی میگفت، اکثرا ریتم و وزن اجرا از نظر تندی و کندی و حالات ریزه‌کاری با اون چه استاد خونده فرق داره و من که سالها شیوه اجرای اونها رو نزد عبدالله خان کار کردم، در نظر دارم همه اونها رو با همون شیوه اجرا و ثبت کنم. پایان راه. عبدالله خان سالهای طولانی رو بدون سر و همسر زندگی کرد و تنها تو 3-4 سال آخر عمر بود که با خانم مسنی از اهالی رشت ازدواج کرد. همسر استاد از محل منزل و کوچیکی خونه جماران راضی نبود. عبدالله خان رو وادار کرد که اون خونه قدیمی رو بفروشه و آپارتمان کوچیکی تو 45 متری سیدخندان بعد از مجیدیه نبشی 4 راه پر رفت آمد بخره. استاد 2-3 سال آخر عمرش رو تو این آپارتمان بسیار رنج برد و سر و صدای اتومبیلا، شلوغی محل و هوای آلوده اون، به ویژه گرمای طاقت فرسای تابستون اون رو خیلی اذیت کرد و به همین خاطر همیشه با کنایه میگفت خانم از اینجا بیشتر از شمرون خوشش میاد. بالاخره زمستون سال 1359 استاد یه روز از خونه بیرون میره. هنگام برگشتن چون کلید آپارتمان رو همراه نداشته، واسه اینکه پشت در نمونه، جوونی به سرش میزنه و تو آستانه 90 سالگی از پنجره میره بالا، ولی توی یه لحظه غافل شده و به زمین میفته. تو این حادثه استخوان لگن خاصرش میشکنه و در بیمارستان بستری میشه. ولی به علت فراموشی قرصای مسکنی که دکتر براش تجویز کرده رو بیش از دستور میخوره و دچار مسمومیت هم میشه و شبانگاه 20 دی ماه در بیمارستان دار فانی رو ودا میگه. ایامی که این حادثه برای عبدالله خان پیش اومد، من مسافرت بودم. وقتی برگشتم، آقای پایور تلفن زد که برای دوامی چنین اتفاقی افتاده و تو بیمارستان بستریه. فردا سری به اون بزن. همش از تو میپرسه. فردا صبح وقتی به بیمارستان رسیدم، دیر شده و استاد شب قبل درگذشته بود. خیشان و یاران و شاگرداش خبردار شدند و واسه تشییع جنازه و خاکسپاری به بیمارستان اومدند. در سردخونه بیمارستان با دوربین فیلمبرداری که یکی از شاگردای استاد آورده بود، به عنوان آخرین یاد بود، از جنازش فیلم گرفتند و تو بهش زهرا شستشو داده و به خاک سپردند. روان شاد و
یادش گرامی باد. دوستان در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. در کامنتاتون با ما در ارتباط باشید. نظرات با ارزشتون رو با ما در میون بگذارید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.